بهترین انسان، افضلترین انسان کی است؟ بهترین کس کیه؟ همه در فکر میغلطن، همه مقصد تشویش میشه و کی باشه که این سوالی عجیبه. نه جواب شغالی با مردم انتظار میشوند که کی بهترین باشه. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین. اما بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند مهربان خیر احسانهای مکمانه و درگاهش قبول بگرداند و در این مکان نو خدای مهربان فیض برکت نصیب و روزی گرداند. پروردگار اهل خاندان و مهمانای عزیزم عمر دراز و تن صحت و توفیق را رفیق الله نصیب و روزی گرداند. برادران عزیز، عبدالله ابن عمر رضی الله عنه از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حدیث را به گوش ما و شما میرسانند. ابن ماجه روایت کرده است و سند صحیح میرسد این حدیث. حضرت میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم را نفر از بهترین انسان ها پرسید. قیل لرسول الله صلی الله علیه و سلم ای الناس افضل. برادر عزیز، ولی خیلی آدمای خوب یادآور شده ما و شما را از کردارها و رفتارهای نیک انسانی یادآور شدیم. در این جمع نفر میگه از پیغمبر صلی الله علیه و سلم پرسان شد که ای حبیب خدا، بهترین انسان، افضلترین انسان کی است؟ ولی مقصد سوال بسیار سوالی جالبه. اکوی نمید یک مقصد تو در انسان ششتگی باشه و همون جواب پرسی که مقصد بهترین کس کیه؟ همه در فکر میغلطن، همه مقصد تشویش میشه و کی باشه که این سوالی عجیبه. جواب شغالی با مردم انتظار میشوند که کی بهترین باشه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم ببینیم در جواب این سوال بسیار بسیار سخنهای زیبا گفتن. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن بهترین انسان همون نفری هست که دو خصلت داشته باشه، دو چیز داشته باشه. کل مخموم القلب و صدوق اللسان. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن کسی که مخموم القلب باشه و صدوق اللسان. صحابه گفت که سوال دهنده گوه حبیب خدا، ما مثلا صدوق اللسان شه میدانیم، یعنی زبانی راستگو. ایشا فهمیدیم که مقصد صدوق اللسانش چیزی کلمه آسانه که انسان مقصد یک خصلتش همی باشه که زبانی راستگو داشته باشه، یعنی دروغگو نباشه، همیشه راست بگه. اما مخموم القلبش نفهمیدیم.
این مقصد یک کلمه مرکبه. معناش چیه مخموم القلبش؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن کل تقی نقی لا اثم فیه ولا بغی ولا غل ولا حسد. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن مخموم القلب کسی را میگن که او این نشانه ها را داشته باشد. تقی یکم ای که با تقوا باشد. حضرت علی آیت مثال آوردن که جنت مقصد کسی را داده می شده است که او از دو چیز در او دیده شود. یکیش ترس الهی. در اینجا پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن یکم نشانه مخموم القلب همینه که تقوا در او دل باشه و نقی دل پاک باشه. دل پاک. حالی در شعار موارم هست در تاجیکات که دل تازه باشه. همین سخن هست در داخل ما. گپ در دل، دل تازه باشد. پیغمبر صلی الله علیه و سلم هم همین گپ میگه دلی تازه باشد. اما دلی تازه باز نشانه های خودش دارد. پیغمبر صلی الله علیه و سلم بعد نشانه های دلی تازه را گفتن. دلی تازه کدام دله؟ دلی تازه مقصد چگونه دل باشد؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن دل تازه نشانش اینه که لا اسم فیه، در او دل محبت گناه نباشه، گناه دوست نداره. ولی برادر عزیز هیچ که به گناه نمیتونه شدن. ما هممون یک گناه یا خطا میکنیم، لغزش ها داریم، اما این فرق داره از اویی که محبت به گناه باشد. گناه را دوست داشتن این بسیار بسیار حالتی بده. گناه صادر شدن از همه صادر می شود، این دیگه وایه مقصد. اما اویی که با گناه را دوست می داره اینش بسیار مقصد حالتی پستی بوده، سیاهی دل دارد مقصد بیان میکرده. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت دل شما همون زمان تازه ای که گناه را دوست نمیداره، گناه بد میبینه. لا اسم فی ولا بغی. خب بغیش برادر عزیز کبر و غرور، در او دل غرور و تکبری نباشد. او آدم مقصد تکبر نباشد. حال حاجی محب الله را نامگیر کردیم، خدا رحمتش کنه. حال همین انسان بسیارش آیت قرآن که الله میگه کلا ان الانسان لیطغی ان رآه استغنا. انسان زمان تکبر و خودخواه میشود که مال زیاد یافت، در پیشش مال بسیار دید تکبر میشود. حاجی محب الله را خدا رحمت کنه با وجود دارندگیش بسیار خاکسار بود. این طریق آدم کمه، دارنده بسیار ای اما غرور دارند. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت دلی تازه همایی که خب کبر و غرور نداشته باشد. ولا غل. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت دیگر نشانه دلی تازه همینه که این آدم دلتنگ نباشد. ما میگیم مرده، بعد میگیم بسیار مرده ناشگریش، موسیقی بوده، بسیار مرده بوده. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت دل تازه هیچ وقت دل تنگ نمیشود، مرده نمیشود، دل تنگ نمیشه. همین نشانه دل تازه. ولا حسد. دیگر پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت این نشانه های دل تازه که مقصد کسی میگه که دل من تازه، اول همین چیزا را مقصد در خودش ببینه، بسنجه که آیا در دل مقصد من میگم تازه تقوای الهی هست، آیا این دل تازه هست، دل تازه کبر نداره، تنگ نیست،
بدی و معصیت و گناه دوست نمیدارن ولا حسد. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن که حسد نداشته باشه دل. حسد معناش برادر عزیز خب بسیار فهمیشش آسانه. حسد معناش همینه که ما وقتی دیدم اکای حاجی طلا مقصد صاحب یک خانه خوب شد، صاحب ماشین خوب شد یا ثروتمند شد، حسد معناش همینه که من در رو به آرزو میکنم که این چیوه ایره داروش یک جای افته ایره نباید می داشت، ایره باید من می داشتم. ایره میگن حسد. انا معنای حسد همیه. انا در بر حسد مقابل حسد غیبته هست. با مقابل حسد غیبتش درسته. غیبتش همینه که در یک آدم یک نعمت دیدی خرسند میشه و میگوی خدای مهربان مقصد دمارش برکت بده و اگه خدای مهربان همین را من بودی اگر من مقصد در روی تو خدمت میکنم. اینا میگن غیبته. آرزو کردن یک نعمت ایش درسته. ایش درسته. ایش غیبته. ایش ثوابه. ایش حتی ثوابه. اما حسدش گناهه که یک نعمت نمیخواهم در یک کس باشه و در خودم باشه. بله اگر گفتم که خدا مقصد زیادش کنه، خدا دوتاش نصیبش کنه به فرزندکاش، لیکن خدای مهربان که همین را فضل داد رو مرم بودی با مقصد بهتر میشه و آرزوی نعمت کنی. اینش غیبته. اینش درسته. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن والا حسد دل پاک حسد نداره. دل تازه هیچ وقت حسد نمیخواد. حالا همین دوره‌های ما و شما حسدخوری بسیار زیاد شده. دشمناگری بسیار زیاد شده است. یک کس ببینید بیچاره یک ماشین نو بگیره، حق خدا داده است شوخی. رازق نیستی. ما خودمون که نه همتی دادن داریم، با خدا که میده ماها بخیلی بکنیم. اگه جای افته است، اگه جا آورده است، صدها تهمت‌های دیگر را در برش و آدم در مقصد چی میکنیم؟ حواله میکنیم. حالی علما در زیر می حسد میگن اگر انسان حسد داره او بر رازق بودن الله ایمان نداره. بر رازق بودن الله ایمان نداره. برای که خدا او را داده ما بخیلی میکنم. یعنی در کارخانه خدا کار میگیرم. چی با خدا او را دادی؟ این معنای حسد اینم خیلی میشود. این با تاجیکی سادهش بگیریم همین خیلی میشود که خدا در کاردار میشه که خدا چی با او را دادی؟ این مقصد بسیار بسیار کار ناخوبه. این حدیث ابن ماجه به روایت صحیح روایت میکنه که پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت شماها بخواهین بهترین باشین انا همین خصلت‌ها رو داشته باشین. یکی مخموم القلب که ترجمه و تفسیرش گفتیم، یکی صدوق اللسان، یعنی راستگویی و دلی بسیار پاکی درست. خدای مهربان ما و شما را از این خصلت‌ها نصیب و روزی گردانه و الله مهربان توفیق‌های ما و شما را همیشه توفیقمون بگردانه و خصلت‌های ناخوبی که انسان هم در نزد خدا هم در نزد خلق پس میکنه و به ابرو میکنه، خدا از همه ما و شما دور گردانه و در این خاندان الله مهربان فیض برکت روزی گردانه و برادرایی که در راه دین خدمت کردن و خدمت کرده ایسادیان مثل که راجی مهربولای برادر ما و هر کسی که مثل برادرایی که در دین سهم میگذارن و در این